من یادمی که خب 4 برادریم، یه خواهر. البته اون موقع خواهرم نبود، ولی برادرام مثلا میرفتن بازی میکردن. یک روز کاملا یادم من زیر کرسی بودم و نقاشی داشتم میکردم و نم نم بارون میزد. مثلا واقعا همیشه عشق کردم با نقاشی. چند سالم بود؟ فکر میکنم بیشتر از 4-5 سال داشتم. این زیباترین خاطره است برام که همیشه یادم میاد که بیرون نگاه میکردن، بارون میومد، من زیر کرسی و تا حالا این همراه منه. همیشه وقتی کار میکنم در هر کافه‌ای، در خونه، این پشت کلمه. میدونید این منظره. تا اونجایی که یادمه فکر کنم از 3 سالگی کار کردم. پدرم خیلی تشویق میکرد. خط میکشتم، رنگ میزدم. پدرم به همه نشون میداد. برادرام میرفتن شیطونی میکردن، من زیر کرسی نقاشی میکردم. به این شکل بود که نقاشی تا امروز هم چی شده. یعنی اگر واقعا یک روز کار نکنم مثل که گناه کردم. من 18 روزه بودم، بچه 18 روزه، که پدرم ما رو برد عراق. برای اینکه اونجا متفقین بودم و پدرم چون طراح چکمه بود برای افسرها، سربازا اینا چکمه درست میکرد و تا 12 سالگی من در عراق بودم. یه باغ وسیع گرفته بود و زندگی من در باغ بوده، یعنی زندگی خانواده ما. در جوار کفاشی پدرم یک مهاجر بود، آسوری، یک جوان بود. تقریبا اون موقع ممکن مثلا 18-19 سالش بود. من در اون موقع فکر کنم من 7-8 سالم بود. اسمش هم یادمه، الکس گورگیز بود. من میرفتم پشت ویترین این نقاشی‌های باسمه‌ای نقاشی میکردم. من حیرت زده نگاه میکردم و چقدر تشنه بودم که بتونم اینطوری کار کنم. تا اینکه پدرم خواهش کرد از اون آقا، من رفتم اونجا. گاهی که مثلا دبستان نمیرفتم، میرفتم اونجا و کار میکردم. با اولین بار بود با رنگ روغن تجربه میکردم دیگه. یه فصل تابستان کار کردم و بعد پدر اون شخص حسادت کرد، گفت دیگه نذارین بیاد اینجا. ولی دوستی من با اون آقا ادامه داشت تا اینکه من 12 ساله بودم که اومدم تهران، رفتم دبیرستان تمدن. 14 ساله بودم که عضو انجمن فرهنگی مشاکویت شدم. به اصطلاح انجمنی بود که ارمنیان مترقی اونجا جمع می شدن. وازگن میناسیان بود، واسپور بود، اینا بزرگا بودن. بعد مارکو بود. ما جمع می شدیم، می رفتیم خارج از تهران نقاشی می کردیم. باور کنید 12 سال پی در پی بدون یک جمعه غیبت من جعبه رنگ رو بر می داشتم، می رفتم مثلا اوشون، میگون، نمیدونم ونک، تمام این عطر تا ورامین، زمستان ها میدونید نقاشی می کردم. طوری شده بود دیگه، در فرض کنید وقتی که در انجمن ایران شوروی نمایشگاه سالانی بود، من جز اساتید اون موقع بودم. یعنی 17 سالی بودم. تمام همسایه‌های کوچه مثلا اطراف حسن آباد، تمام پورتره دوستان همسایه‌ها رو ساخته بودم. پدرم یه همکلاسی داشت به اسم مستعارش مانی بود، ولی اسم اصلیش مارکار غربیان که هم شاعر بود هم نقاش و از شاگردای کمامرغ بود. ایشون نقاشی میکشتن برای توریستای اون موقع. من یه فصل رفتم، فصل دومم رفتم و ایشون پیشنهاد کرد که من شریک بشم. میدونید چون به قدری سریع کار میکردم که حد نداره و اون کارها حالا حتی در چی میگن آکشورا داره فروش میره و من خیلی هم ناراضی ام. میدونید برای که اون کارها اصلا و ابدا اصلا چیز نبود، میدونید شخصی نبود. این تنها کارهایی بود که من سفارشی کار کردم. دیگه در عمرم هیچ کار سفارشی نکردم. تابستونا میرفتم استودیو گرافیک بود به اسم آلدو. تمام فرهنگ روسیه رو من اونجا یاد گرفتم. از موسیقی گرفته، ادبیات گرفته و نقاشی. و یه مقدارم روسی یاد گرفتم اصلا. این پایه اساس کار من شد.
اصولا من آکادمی نرفتم ولی همیشه در مسیرش بودم. مثلا مارکو وقتی که من 14-15 سالم بود عازم ایتالیا شد برای تحصیل. ایشون اون موقع خب افسر ارتش بودن که با من آشنا شدن و رفتن ایتالیا و هر ماه برای من بریده روزنامه‌های آخرین پدیده‌های ایتالیا رو میفرستاد. و وقتی که بعد از 5-6 سال برگشت حیرت زده شده بود که این کارایی که من کرده بودم. گفت سیراک حالا بیا بریم آکادمی. با هم رفتیم ایتالیا. من 27-8 سالم بود. البته بعد از بینال تهران که میدونید، حتما میدونید که بزرگترین جایزه سلطنتی رو گرفتن در نقاشی و طراحی. رفتم اونجا یک ماهی توی آکادمی بودم. بعد دیدم که جای من نیست، در جایی بسته. و بعد خب میدیدم که واقعا میدیدم که اینا این کارا رو میکنن. اصلا برای من اصلا جالب نبود. اومدم بیرون. مارکو هر کاری گفتم با من نمیتونم در جایی بسته کار کنم. از بیرون خیلی چیز بیشتر یاد میگیرم. موزه ها، گالری ها، میدونید مردم، اینا برای من میدونید تمام مدل های متحرک، چهرهای عجیب غریب. این بود که اصلا به کلی دست کشیدم از این کار و خیلی خوشحالم که نرفتم، برای اینکه این چارچوب آکادمیک حس میکنم اگر اتفاق میافتاد تا حالا تأثیر خیلی بدی داشت بر من. یعنی اون آزادی پرواز رو از من میگرفت.